اصالتا خرم آبادی بوکس کار میکرده با باریکالله ماشاءالله. خب به نام خدا، بنده هم به نوبه خودم عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت شما و حضار و بینندگان همیشه خوب برنامه‌تون. یوسف ایمانی هستم، رکورددار سریع‌ترین موجزن جهان در کتاب گینس. سریع‌ترین موجزن جهان در کتاب گینس. از یه کیسه بوکس میخوام. تست. شما حاضری؟ جدی حاضری؟ دیگه کسی دیگه حاضر از کیسه بوکس بشه؟ یه مقدار کیسه تر لطفا. این آقا یه مقدار کیسه توری هم هست. بفرمایید لطفا. بله بزنید به افتخارشون. بفرمایید. آماده ای؟ آجی حرمت داره ها. 400 تا میزنی یاره؟ 300 و چند؟ الان خب به نسبت قبل خدا رو شکر آماده ترم. یه تعداد به من بگو. مثلا 300 تا میزنی؟ بیشتر. فکر میکنی چند تاشو دووم بیاری؟ من یکی؟ خب اونو خودم میزدم دیگه. برای چی من؟ تو رو در میاره هنگوشتر؟ وصیت نامه‌مون رو بنویسیم. دعوا نیست. بفهم. شما بزن. بخوایم تو 10 ثانیه من زمان میگیرم، شما تو 10 ثانیه چند تا میزنی؟ آماده؟ 3 2 1. خیلی تاثیرگذار بود. بریم یه جور بزن که حاجی بره بشینه دیگه. 10 ثانیه. با باریکالله ماشاءالله. ممنونم. تو تماشاچی‌ها کسی هستش که بتونه از ایشون سریع‌تر این کار انجام بده؟ شما میتونی؟ بله بفهم. اون آقا چهارخونه بیا. میخوام بری تو حسا. شما نقش سینه نگهدار رو دارید برای ما. چرا دارید چنگ میزنی؟ مش باید بزن. چی؟